اگه میخوای یه هندزفری داشته باشه که نویز کنسلینگ هم داشته باشه و از برند انکر باشه، یکی از ارزون ترین گزینه ها دات تیری آیه. سلام فیلاتلیا عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. انکر امسال خیلی هندزفری مختلفی رو به بازار عرضه کرد. اکثرشون هم ما بررسی کردیم تو چنل هیلاتل، میتونید بررسیاشو ببینید. این بار میخوایم دات تیری آی رو بررسی کنیم که حدود قیمت 2,500,000 داره و نویز کنسلینگ هم داره. ارزون ترین مدل هایی که نویز کنسلینگ دارن تقریبا تو همین بازه های قیمتی قرار میگیرن. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشید. منتها قبلش همین الان چنل ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید ویدیو رو و اون زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدید و شورت هامون رو حتما ببینید. از طراحی شروع میکنیم. خیلی کیس ساده ای داره، کوچیک و جمع و جوره و از نظر سایز مناسبه. یه پورت تایپ سی داره و یه دکمه که برای ریست کردن و پرینگ مود میتونید ازش استفاده بکنید. در کیسی که باز میکنید دو تا هندزفری میبینید لوگو ساوندکور داخلشه، یعنی روش هک شده و هندزفری ها رو که وهم دارید یه مقدار ظاهرشون احساس میکنید متفاوتن و اینطوری هم هست. روی گوشتون که میذارید فیت رو گوش قرار میگیره و احساس میکنید که این گیره یا این قسمتی که قفل میشه کمک میکنه که از گوشتون نیفته، اما وزن هندزفری رو یکم بیشتر احساس میکنید. معمولا هندزفری ها انقدر از گوشتون رو اشغال نمیکنه و یه قسمتیش بیرون گوش قرار میگیره یا اینکه کمی وزن پایین تره. این به واسطه اینکه طراحیش یکم متفاوته و یکم درازتر طراحی شده تا این قسمت بالایی گوشتون وزن رو کاملا احساس میکنید و اگه جفتش رو با هم بذارید شاید یک کم خسته کننده باشه براتون. از نظر قرارگیری در کل خوب قرار گرفته و هرچی من تست میکنم میبینم که نمیفته. منتها علاوه بر فیت قرار گرفتن و نیافتادن خیلی مهمه که احساس راحتی هم داشته باشیم و تو این قسمت به نظرم ضعیفه. یه مقدار سنگینیش اذیت کننده است و خسته کننده. هندزفری باید یه جوری رو گوشت باشه که حواست رو جلب خودش نکنه، همش حواست نباشه که این هندزفری تو گوش منه، ولی راحت هم باشی و خیالت راحت باشه که نیفته. اما این کاملا همش حواست رو جمع خودش میکنه و میگه که نگاه کن من تو گوشتم، من اینجام. خود هندزفری ها تاچ نیستن و با یه دکمه میتونید که کنترلش بکنید. این دکمه هم میتونه قطع و وصل بکنه، هم میتونه نویز کنسلینگ رو فعال و خاموش بکنه و به نظر من یه مقدارم استفادهش راحت تره. معمولا اونایی که لمسیان یکم گیج میکنه آدمو. یه وقتایی آدم با لمس اشتباه یه حرکت اشتباهی میکنه، مثلا نمیخوای قطع کنی قطعش میکنی یا میخوای وصل کنی دوبار میزنی ریجکت میشه، ولی با دکمه دیگه این اتفاقا نمیفته. حالا شاید هم خیلی مدرن نباشه. خود کیس فقط یه دونه چراغ داره، نمیتونی باتریشو بفهمی که چقدر مونده و حتما باید از تو اپلیکیشن این کارو بکنی. نکته منفیه و به نظرم باید اینو تغییر بده. خود هندزفری ها هیچ چراغی ندارن و باید بگم که ضد رطوبت هستن. IPX5 استانداردیه که در مقابل رطوبت اینا رو حفظ میکنه. بریم سراغ شارژ دهی که نقطه قوت این هندزفری و انکر تقریبا رو هندزفری های جدیدش داره خیلی عملکرد خوبی رو نشون میده. تو باتری 9 ساعت هر کدوم از هندزفری ها و مجموعاً با کیس 36 ساعت شما رو بی‌نیاز میکنه از اینکه تو طول روز بخواید این هندزفری رو به شارژ بزنید و تقریبا با استفاده معمولی حتی 2 روز هم میتونید ازش استفاده کنید، البته تو حالت نویز کنسلینگ خاموش. در مورد صداش باید بهتون میگم صدای تیز و قویه. از اون بیسش هم بیس قدرتمندیه ولی خیلی عمیق نیست. عمیق بودن یعنی خیلی نرم نیست، خیلی رو موزیک نمیشینه. یه جایی احساس میکنی که خیلی داره ضربه میزنه، خیلی بکوبه صدا، ولی به نظر من فوق العاده نیست. اندازه قیمت خودش مناسبه. البته باید بهتون بگم که تو هندزفری ها 1500 همین برند انکرم ما تقریبا همین صدا رو میتونستیم بشنویم. تفاوت مهم اینه که اینجا نویز کنسلینگ اضافه شده. خب حرف نویز کنسلینگ شد، بریم راجع به نویز کنسلینگ بگیم. سه تا مود اصلی. یه حالت که خاموشه، کلا هندزفری فقط تو گوشتونه و فیزیکی خود هندزفری باعث میشه صداهای اطراف رو نشنوید. یه حالت ترانسپرنسی، صدای اطراف رو اضافه برای شما پخش میکنه تا شما ارتباطتون با محیط بیرون کاملا برقرار باشه و این حالتش یک کم صدای فیش صدای رادیو، صدای هوا رو داره. یه حالا خیلی نه ولی یک کوچولو داره. و یه حالت نویز کنسلینگه که کارش اینه که صداهای اطراف رو حذف بکنه تا شما تمرکزتون رو چیزی باشه که دارید گوش میدید و این کار رو تا حد متوسطی میتونه انجام بده. تو حالت اینکه موزیک پخش میشه تقریبا به خاطر اینکه خود موزیک در حال پخشه شما صدای دیگه ای نمیشنوید وقتی نویز کنسلینگ روشنه، ولی تو حالت اینکه موزیک در حال پخش نیست و نویز کنسلینگ رو تست میکنید یه مقدار از صدای اطراف رو در هر حال میشنوید که به خاطر اینه که نویز کنسلینگش خیلی حرفه‌ای نیست. همه اینا رو بهتون گفتم، اما واقعیت امر اینه که انتظارمون نباید بالاتر از این باشه و باید با توجه به قیمتش بهش نگاه کنیم. پس میتونیم که بگیم کارو در آورد. برای صحبت کردن راجع به مکالمش به نظرم بهترین قاضی خود شمایید. پس صدایی که از این به بعد میشنوید صدایی که داره از طریق میکروفون‌های هندزفری ضبط میشه و دیگه صدایی نیست که از میکروفون من در حال ضبطه.
البته اگه تفاوتش به نظرتون زیاده، واقعیت اینه که خب میکروفونی که من برای تولید محتوا استفاده میکنم یه مقدار حرفه‌ایه و این تفاوت تا یه اندازه معقوله. ولی اینکه حالا این صدایی که دارید میشنوید معقول، نرمال نیست، کیفیتش چطوره، برای مکالمه قبولش دارید یا نه، شما نظرتون رو برای ما بنویسید. اما در رابطه با اپلیکیشن ساوندکور که اپلیکیشن کلا خوب و قویه و خیلی از جاها به نظرم قابلیتاش زیاده، نکته جالب اینه که توی داتا تیری های خیلی خلاصه و محدود شده. کلا اپلیکیشن حتی منوی نداره که اسکرول کنید، یعنی همه صفحه ویژگی‌هایی که داخل اپلیکیشن داریم همین صفحه اوله. ما یه قسمت اکولایزر داریم، تو اکولایزر یه دیفالت داریم که اینجا هست، بین این حالت‌ها میتونید انتخاب کنید هر کدوم دوست داشته باشید و یه کاستم که میتونید خودتون شخصی سازی بکنید. میایم بیرون، یه قسمت داریم کنترل، میتونید تنظیم کنید که هر کدوم از دکمه‌ها چه کاری انجام بدن، با یه ضربه، دو ضربه یا نگه داشتن، و اینم خیلی طبیعیه که میتونید شخصی سازی بکنید. و اون بالا سه تا مود اصلی که نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی و حالت نرمال هست. خبری از اون قسمت سیفتی هیرینگ برای اینکه مثلا دسیبل صدا رو تنظیم بکنه، یا خبری از مود گیمینگ یا کاهش لیتنسی یا آپدیت و اینا هم حتی انگار نیست و عجیبه. من انتظار داشتم که با توجه به اینکه رنج قیمتش تقریبا نزدیک 3 تومن میشه دیگه، 2 تا 3 قرار میگیره، یه اپلیکیشنی بود که یه مقدار ویژگیاش بیشتر بود. حتی تو مدل‌های جدید انکر که زیر قیمت 2 تومن هم هست، اپلیکیشن تعداد آیتماش بیشتر بود. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی. خیلی خلاصه چند تا نکته رو باید بهتون بگم. اول از همه اینکه توی این بازه قیمتی گزینه‌ها خیلی زیاد نیست، مثل قیمت 1 میلیون تا 2 میلیون و یه مقدار گزینه‌های محدودتری داریم. دوم اینکه هندزفری که نویز کنسلینگ دارن و نویز کنسلینگشون عملکرد مناسبی داره، چون ما هندزفری داریم 700,000 تومان روش نوشته نویز کنسلینگ اصلا کار نمیکنه، اونا رو بذارید کنار. نویز کنسلینگ معقولی داشته باشن تقریبا تو همین بازه قیمتی قرار میگیرن. پس اگه بخوای یه هندزفری نویز کنسلینگ دار بخری، باید تقریبا انقدر هزینه بکنی و تو گزینه‌هات یکی از ارزوناش میتونه داتا تیری آی باشه. سومین مسئله اینه که هم خوبی داشت هم بدی، خیلی نمیتونم ازش تعریف کنم، خیلی هم نمیتونم بهش ایراد بگیرم، فقط خوبی و بدیشو بهت گفتم. اما پیشنهاد من به شما، میتونید که اگه میخواید هندزفریتون یکم بهتر باشه، کمی بیشتر هزینه کنید. ارزش داره که یه لول برید بالاتر، نزدیک 3 تومن هندزفری بهتری بگیرید. و اگه خیلی حساس نیستید، یه مقدار هزینه کمتر کنید، بیاید زیر 2 تومن یه هندزفری شبیه این بگیرید. حالا شاید نویز کنسلینگش ضعیف‌تر باشه، در هر حال به نظرم سیو اون پولی که میکنید ارزشش بیشتره. یعنی ارزش خرید این هندزفری به نظر من خیلی بالا نیست و باید ارزش خرید متوسط رو به پایینی رو بهش بدم. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید. خیلی خوشحال میشیم وقتی ویدیو ما رو لایک میکنید، با دوستاتون به اشتراک میذارید و حتما واسه ما نظراتتون رو بنویسید.